تا اگر مایل هستند نظراتشان در مورد برای ایران چه میتوان کرد را دیگران را هم بشنوند تا تاریخ 10 ماه می 2012 اعلام مشارکت نمایند. این کنفرانس برای همگان صرف نظر از عقیده، مرام، مذهب و جنسیت آزاد است. رعایت ادب و احترام که یکی از سنت‌های کهن و نیک ایرانی است، نشان از بلوغ سیاسی اجتماعی کامیونیتی ما دارد. مدت کنفرانس 4 ساعت نورت یورک سنتر که البته خودشون هم توضیح میدن و خدمتشون هم هستش که تلفن ایمیلشون هم هست info@farvardin.ca. دوستان اتاق فرمان اگر این مصاحبه رو با آقای جمشید باقرزاده و خانم شهرزاد محمدخانی، دو تن از هیئت اجرایی بنیاد فرهنگی فروردین اونتاریو، حاضر باشه برای شما عزیزان پخش کنن، بعد برمیگردیم میرسیم به مسائل اونتاریو و کانادا. با هم دیگه بابا باشید. می تراود مهتاب، می درخشد شبتاب، نیست یک دم شکنت خواب به چشم کس و لیک، غم این خفته چند خواب در چشم ترم می شکند. نگران با من استاده سحر صبح می خواهد از من که از مبارک دم او آورم این قوم به جان باخته را، بلکه خبر در جگر لیکن خاری از ره این سفرم می شکند. نازوکارای تن ساق گلی را که به جانش کشتم و به جان دادمش آب، ای دریغا به برم می شکند. دست ها می سایم تا دری بکشایم، بر عبس می پایم که به کس در آید، در و دیوار به هم ریختشان بر سرم می شکند. می تراود مهتاب، می درخشد شبتاب، مانده پایابله از راه دراز، بر در دهکده مردی تنها، کوله بارش بر دوش، دست او بر در، می گوید با خود غم این خفته چند خواب در چشم ترم می شکند. با سلام و درود فراوان خدمت همه شما عزیزان، جمشید باقرزاده هستم از طرف بنیاد فرهنگی فروردین و به همراه دوست عزیزم سرکار خانم شهرزاد محمدخانی. Good day to all members of the Iranian community. I want to indicate that I'm a member of بنیاد فروردین Cultural Center and a great supporter. بنیاد فرهنگی فروردین افتخار داره که میزبان گرد همایی هستش که در تاریخ 19 می 2012 در تورنتو برگزار خواهد شد. علت و انگیزه برگزاری این گردهمایی و میزبان بودن بنیاد فرهنگی فروردین به این خاطر هستش که ما با کنگره ایرانیان کانادا در تماس بودیم، ازشون خواستیم که این کار انجام بدن، به هر دلیلی انجام ندادن و اگر دوست دارن خودشون میتونن توضیح بدن که چرا. و انتظار ما از نماینده ایرانی تبار مردم ریچموند هیل بود که ایشون حداقل در این مورد گامی بردارن تا بتونن مردم رو متحد بکنن. متاسفانه به خاطر عملکرد ایشون ما فقط به این نتیجه رسیدیم که ایشون عامل تفرقه هستن تا عامل اتحاد. از طرف دیگه مهمترین مطلبی که هست این هستش که اقشار مختلف مردم صداشون تو هیچ کدوم از این کنفرانس هایی که تا حالا بوده شنیده نشده. یه تعداد مشخصی آکادمیسیان هایی هستن که میان و مسائل رو مطرح میکنن و بدون نظرخواهی از مردم رپاف میکنن و میرن دنبال کار خودشون و تأثیر آنچنانی هم در مردم و شرایط زندگی مردم گذاشته نمیشه. ما خواستیم از مردم دعوت بکنیم، از تمام گروه های سیاسی، اجتماعی، فرهنگی، هر کسی که براش ایران مهم هست میتونن تشریف بیارن، ثبت نام بکنن. ما به سازمان های سیاسی، به گروه های مختلف، به گروه های اجتماعی 10 دقیقه وقت میدیم که مسائل خودشون رو مطرح بکنن و به افرادی که هستن 5 دقیقه میتونن مسائل خودشون رو مطرح بکنن. و این حالتی هستش که اولین بار در کانادا این برنامه داره اجرا میشه که مردم بتونن نظر خودشون رو، مسائل خودشون رو مطرح بکنن. ما این وسط تایتل داریم، یعنی یه سری مسائل مشخص هست که میخواییم راجع بهش صحبت بشه. دموکراسی در ایران، حقوق بشر، چه باید کرد در مورد ایران. متاسفانه گروه های مختلفی هستن
میان برای خودشون برنامه‌هایی رو اجرا میکنن، از جمله برنامه‌ای که به واسطه ناتو در تورنتو داره برگزار میشه. اینها اشخاصی هستن که برای خودشون دارن اپوزیسیون تراشی میکنن. به نظر ما اون اشخاصی که در اون سازمان‌ها و یا در اون کنفرانس‌ها شرکت میکنن اپوزیسیون محسوب نمیشن. اپوزیسیون مردم ایران هستند و تمام سازمان‌های اجتماعی، سیاسی و فرهنگی که دارن فعالیت میکنن، دارن کاراشون انجام میدن و همه اینها باید شناسایی بشن، مشخص بشن به عنوان اپوزیسیون. شما نمیتونی یک گروه خودساخته‌ای داشته باشی که یه خانومی باشه، نمیدونم سوپر مدلی باشه که ایشون بیاد با وزیر جنگ کانادا ازدواج بکنه و بیاین شما اینو به عنوان سخنگوی جامعه ایرانی شما بخوای معرفی بکنی. تمام سازمان‌هایی که وجود دارن، چه قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب، تمام اینها هم مقامشون سعادت مردم بوده، خواستشون بزرگواری و بلند مرتبگی مردم ایران بوده، مردم کشور خودشون بوده و اینها کلن دارن نادیده گرفته میشن. این وسط اشخاصی هستن که برای خودشون دارن تصمیم میگیرن و این عملاً ما دیدیم در نمونه های تاریخی خودش، در عراق، در لیبی، در افغانستان، همیشه سنگ بنا اولین حرکت هایی که باعث می شده که حکومت هنگام سرنگون شدنش این سازمان ها، این ارگانیزیشن ها روی کار اومدن و شروع کردن تاثیرگذاری روی تمام شؤونات حرکت، شؤونات مردم. واقعیت مطلب این هستش که پیشنهاد برگزاری این گرد همایی رو بارها ما به گروه های مختلف دادیم، متاسفانه عملی نشده، تا اینکه چند تعدادی از دوستان خود ما گفتن شما که خب سابقه ارگانایز کردن دارین، شما سابقه سازماندهی دارین، چرا خود شما این کارو نمی‌کنید؟ با حمایت اونها و با همکاری تمام اعضای گروه بنیاد فرهنگی فروردین ما تونستیم این برنامه رو ارگانایز بکنیم و از حالا بوده برای شنیدن صدای مردم و ما میزبان این کنفرانس هستیم. ما به هیچ وجه قصد نظر دادن خود، نظر از طرف خودمون نداریم. ما یک سازمان فرهنگی هستیم و فقط می‌خوایم این کنفرانس رو میزبان باشیم. متشکر میشیم از شما اگه تشریف بیارین. این کنفرانس در تاریخ 19 می 2012 برگزار خواهد شد و از ساعت 2 تا 6 بعد از ظهر. It is an honor for Bunyad Farvardin Culture Center to be hosting this conference at North York Civic Center on May 19th between the hours of 2 to 6. This conference will be in the format of a town hall meeting, allowing all members of the Iranian community to voice their opinions on what the Iranian community can do for Iran. Our intention is to bring the community together disregarding what organization one supports. We welcome all political and social activists, members of all organizations, and every member of the community to voice their opinions and be heard. So please note the date and we welcome you all to attend it. Who's interested to attend this conference and voice their opinion would need to register at info@farvardin.ca or call us at 647-704-1566. Anyone who, again, that's 647-704-1566. Everyone who has registered to attend this conference and speak will have 5 minutes. The location is at North York Civic Center, and the conference will be held on Saturday, May 19th, between the hours of 2 to 6. یه چند تا مطلبی بود من میخواستم با همه ایرانیان عزیز مقیم کانادا، مقیم اونتاریو، من میخواستم در میون بذارم. ببینید، اگه ما تو این برنامه ها شرکت نکنیم، نظرات خودمون رو مطرح نکنیم، همدیگر رو نشناسیم، چطور میتونیم در رابطه با ایران تصمیم بگیریم؟ ببینید، حدود 30 و چند سال انقلاب شده، خیلی از ماها بیش از 25-6 سال خارج از کشور هست. حرفهای همدیگر رو نداشته باشیم، قطعا سازمانهای غیر ایرانی مثل اولاف پالمه میان برای ما برنامه هایی میذارن که تمرین دموکراسی برای ما بذارن و در این بین هستند
گندم نمایان جوفروشی که میان وارد صحنه سیاسی میشن و سعی میکنن با اعمال نظر کردن خودشون و با وجود مس میدیایی که وجود داره همه اینها به عنوان لیدر شناخته میشن. واقعیت مطلب این هستش که ایرانیان مقیم کانادا، من تا اونجایی که برخورد داشتم، بچه های بسیار روشنی هستن، بچه های بسیار فهمیده‌ای هستن، اپوزیسیون واقعی که در کانادا وجود داره این بچه ها هستن. همه ما باید دور هم جمع بشیم تا بتونیم این مسائل رو مطرح بکنیم و بتونیم راهکارهایی رو پیشنهاد بکنیم. این برنامه میتونه ضبط بشه، برنامه گرد همایی ضبط میشه، تو یوتیوب ما میذاریم تا تمام دنیا مطلع بشن که در کانادا، یا شاید بگم برای اولین بار در تمام جهان، یه همچین برنامه‌ای داره. من مطمئن نیستم، فقط اینو گفتم که نامی باشه تو سر تا سر جهان همه ایرانی ها جدا از عقاید خودشون، جدا از مسائل و مشکلاتی که دارن، بیان دور هم جمع بشن تا صدای این مردم شنیده بشه. تمام سازمان های اجتماعی اونا لطف کنن تشریف بیارن. ما برای افراد 5 دقیقه، برای سازمان های سیاسی 10 دقیقه وقت میذاریم و همشون قدمشون روی چشم تا نشون دهنده بلوغ سیاسی، بلوغ سیاسی، اجتماعی و فرهنگی مردم ایران باشه. برگزاری کنفرانس شماره 5100 خیابان یانگ استریت هست، میدان ملسمن در کانسول چمبر، در سالن بزرگ اجتماعات شهرداری نورتیورک، و از ساعت 2 تا 6 بعد از ظهر در تاریخ 19 می 2012. و تنها مطلبی که من میخوام اینجا اشاره بکنم این هستش که لطف بکنین تماس تلفنی بگیرین، تماس بگیرین که ما بتونیم شما رو متناسب با اولویت ها، کسی که اول زنگ میزنه قطعا وقت اول رو خواهد داشت و متعاقبا اشخاص به قول کانادا یا فرست کام فرست کول، و میتونین با ما در تماس باشین. شماره تلفن ما هست 647 704 1566، و یا ایمیل آدرس ما info@farvardin.ca. من نمیخوام بیشتر از این سر شما رو درد بیارم، ولی مسائلی هستش که ببینین تا ما با خودمون این مطالب رو مطرح نکنیم این مسائل حل نمیشه. این رو ما باید بشینیم همدیگر رو بشناسیم. در این برنامه‌ای که ما داریم خود ما سخنگو نخواهیم بود. ما این احترام رو برای مردم قائل هستیم که بیان مطالب خودشون رو مطرح بکنن. به قول صاحب تر میکنه که به هیچ جا نرسد آن که همتش پست است، پرشکسته خس و خار آشیانه ها باشد. هدف ما متحد کردن کامیونیتی هست، دور هم جمع کردن کامیونیتی هست، به خاطر مسائل مشترک، به خاطر این درد مشترکی که همه ما داریم، تا بتونیم از تمام امکانات یک کامیونیتی در کانادا استفاده بکنیم، بتونیم راه حل هایی برای کشور خودمون داشته باشیم. و من میخوام صحبت من با یکی دیگه از اشعار صاحب تبریزی اینو خاتمه بدم که پشه با شب زنده داری خون مردم میمکد، صاحبا از زاهد شب زنده دار اندیشه کن. خیلی متشکرم، ممنون به خاطر تشریف فرماییتون. همتون رو اونجا میبینیم. لطف بکنین قدم شما روی چشم ما، تشریف بیارین تا در کنار همدیگه واقعیت فرهنگی، واقعیت تاریخی ایران رو در کنار همدیگه به همه جهانیان نشون بدیم و نشون بدیم چقدر ما با شعور بالنده و آینده نگر هستیم. برای کشور خودمون حاضر هستیم متحد باشیم در کنار همدیگه و مسائل خودمون رو مطرح بکنیم و همه ما با جان و دل به صحبت‌های دیگران گوش بدیم. خیلی متشکرم، امیدوارم که همتون اونجا من ببینم.